بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. سوره انعام سوره ششم قرآن هست. در ترتیب مصحف دارای 165 آیه می باشه این سوره و از جمله سوره هایی هست که در مکه نازل شده. سوره مکی هست. سوره انعام امو سوره‌ای هست که بیشتر در رساندن ما به توحید و واحدسازی قلب ما و این که هیچ معبودی نیست مگر همان اللهی که ذات واقعی جهان هستی هست، خالق پرندگان و ماهیان دریا و خالق ذره ذره وجود ما که در تک تک حجرات و ذرات جهان هستی او را میشه یافت و او تسلط داره. ما توسط سوره انعام میتونیم که این خالصیت و توحید را پیدا بکنیم و به او برسیم. اگر به دنبال توحید باشیم، اگر به دنبال خالص سازی قلب ما باشیم، اگر به دنبال عملی کردن کلمه لا اله الا الله باشیم، اگر به این باور داشته باشیم که لا اله الا الله کلید واقعی ما هست و ما میتونیم توسط لا اله الا الله وارد بهشت شویم و دنیا و آخرت خود را زیبا بسازیم، با این سوره میشه. این سوره میتونه مفهوم واقعی لا اله الا الله را بر ما برسانه و ما یاد بگیریم و با این سوره یک به یک با آیاتش تمرین میکنیم تا لا اله الا الله در وجود ما ریشه پیدا بکنه، تا بتونیم اون توحید را و اون خالصیت قلبی را، مثلی که در سوره مائده بیشتر بحث کردیم روی این که قلب باید خالص شه و ما باید فقط به یک جا وصل باشیم و وقتی به یک جا وصل باشیم میتونیم با موفقیت برسیم. اینجا باز هم یکم تمرین میکنیم تا با اون حد اعلای موفقیت ما در دنیا و آخرت انشاءالله برسیم و اون نور واقعی را پیدا بکنیم و از ظلمت‌های زندگی بیرون شویم. پس بسم الله الرحمن الرحیم نام همون پادشاهی است، نام عزیزی است که هیچ اسمی به این اندازه اعظم و بزرگ نیست. بسم الله آغاز میکنیم به نام الله. این خودش آغاز توحید هست، این خودش آغازی و انجامی برای وحدانیت هست و ما میگیم بسم الله آغاز هست. ما هر روز در یک آغازی هستیم و ای کاش بتونیم این آغازها را با اسم الله داشته باشیم، چون هر روزی که از خواب بیدار میشیم یک آغاز جدید هست و اول هر سوره هم با بسم الله آغاز میشه. هر وقتی که لقمه ای از غذایی میخوریم یک آغازی است، هر لحظه تنفسی که میکنیم یک آغاز دوباره برای زندگی کردن هست. هر باری که چشمان ما را پلک میزنیم میبندیم و باز میکنیم این هم آغازی است برای زندگی و ما دوباره زنده میشیم و با زندگی بر میگردیم. همان اسم اعظمی است که زمان و مکان و مدت این اسم را محصور کرده نمیتونه، ولی او همه را محصور کرده. همه در اسم الله هست، چه با صفات چه در ذات، ولی ما میتونیم با این اسم و اون کمال و موفقیت خود برسیم که این اسم در ذات خود احد هست و در صفات خود صمد و بی نیاز از همه و هر کس، بی شریک و بی ولد، برتر از هر چیزی که ما در جهان هستی میبینیم و دیدیم و خواهیم دید. این اسم برتری دارد و
بحث تفکر در این اسم و بحث علم و عقل در ذات صفات الله متعال اگرچه حرام هست ولی جهان هستی ما پر از نشانه های از این وجود هست که ما با تفکر و تعقلی که قبلا صحبت کرده بودیم میتونیم به جهان هستی، به اون حقیقت و رمز محبت و رمز شأن برسیم و زبان کاشفیت را پیدا بکنیم و شویم اهل عنایت و همون اهل عنایتی که در بحر عیان به عیان غرق باشد. الحمدلله همه ثنا و صفت خاص است لله، از برای این اسم، از برای الله متعال که ستایش نفس خود را الله متعال در این جمله می کند که ثنای ازلی است، آغاز و ثنای صمدی و اعلای احدی که الله متعال یعنی احد هست و میتونه واحد باشه که واحد هم هست ختم میشه و ما سزاوار نیستیم که خدایی جز خدایی واحد که تمام صفات و ثنا و صفت جهان هستی وابسته به صفات اوست و تمام اینها برای او ستایش میکنن را عبادت بکنیم و تنها لایق پرستش همون اللهی است که خلق السماوات و الارض، خالق آسمان ها و زمین هست و خالق دلهای ما و خالق آسمان قلب ما و خالق زمین قلب های ما و جعل الظلمات و نور در این آسمان ها و زمین ظلمت ها، تاریکی ها و نور و روشنایی قرار داده. در این قلب ها هم ظلمت و تاریکی و نور و روشنایی قرار داده که جمله زیبایی است که با هر گلی خاری بیرون میشه که در ادامه میخونیم و هر جا که نور هست وجود تاریکی هم اونجا یک چیز معمول هست و آنجا که نور هست وجود ظلمت و تاریکی هم حتما خود را نمایان میکنه و چه کسی میتونه با این ظلمت ها و تاریکی ها بجنگه؟ چه کسی میتونه با اون نور واقعی که الله متعال در قلب انسان ها قرار داده و هر انسانی میتونه بسیار بسیار بستگی اون نور را پیدا بکنه. هر انسانی در نفس خود اگر بیاندیشه و فی انفسکم افلا تبصرون، هر انسانی که تفکر و تعقلی داشته باشه به جهان هستی با اون نور وحدانیت الهی میرسد. ثم الذین کفروا، سپس کسانی که کفر کردن، کسانی که این همه نور را بارها آشنایی پیدا کردن و دیدن ولی باز هم دیده شد که کفر کردن به پروردگارشان، به پروردگار یعدلون میکنند به این مفهوم که برای او یک همتای قرار میدهند و صفت صمدیت را از الله متعال نمیدانند. پس چنین هست که الله متعال آسمان را چون سقف زیبا و زمین را چون مهد یا همان گهواره یا فراش یا فرشی برای ما قرار داد و دلهای انسانها را هم با یک آسمانی که اون آسمان آسمان الهی، آسمان شناخت او هست مزین ساخت و زمین قلب ها هم نیاز به کشت دارد. ما باید برای رسیدن به اون وحدانیت قلب های خود را با ذراتی از این عالم کشت کنیم. اون ذرات چیزی باز که ذرات وحدانیت باشه و ذرات علم و معرفت باشه و
آسمان معرفت هم توسط ستاره‌ای و خاطره‌ای مزین میشه، مثل که آسمان دنیای ما با ستارگان مزین شدن و با آفتاب مزین شدن که آفتاب آسمان معرفت آفتابی است در قلب‌های ما. هر آیه الهی میتونه یک آفتابی باشه در قلب ما و یک ستاره‌ای باشد که قلب‌های ما را روشن بکند. پس چنین هست که می‌فرماید در آیه بعدی الله متعال هو الذی، او است همان ذاتی که خلقکم من طین، آفرید شما را از طین یا همان گلی که انسان از او آفریده شده. ثم قضا، پس از آن قضاوت کرد و مقرر کرد اجلا همان زمان را و اجل را، یعنی اجل هدفش مرگ هست و اجل مسمى عنده و اجل تعیین شده و مسمى نزد الله متعال هست که الله متعال اجل مسمى را قرار داده که اون اجل مسمى هم وقتی اشاره میکنه شما از گل آفریده شدید، برای اون گل یک زمانی تعیین میکنه. در حقیقت انسان دو دانه چیز آفریده شده، یک گل و یک روح، یعنی یک خلقت داریم و یکی هم عالم امر که خلقت انسان از گل هست و عالم امری که به انسان وارد میشه همون عالم روح است. الله متعال همان خاک یا طینت انسان را با دست خود ساخت و روح انسان را از عالم امر آورد. حالا اینجا میگه که شما را از گل آفریدیم و امروزه علم به این مسئله رسیده که انسان واقعا از گل آفریده میشه و حتی ما انسان ها از گل آفریده شدیم، چون غذایی که تناول میشه توسط یک انسان تمام این غذاها از گل بیرون شدن. دیگه شما میوه‌ای که میخورین میوه از گل بیرون نشده، گندمی که انسان میخوره، نونی که میخوره، خرمایی که میخوره، سبزیجاتی که انسان استفاده میکنه، تمام اینها طینت گل دارن، یعنی طینت خاک هستن دیگه، از گل بیرون میشه و ما اونها رو استفاده میکنیم. گل در وجود ما تبدیل به چی میشه؟ در وجود ما تبدیل به نطفه میشه و نطفه‌ای که به میان میاد او از گل هست و او خودش دوباره نطفه تبدیل به انسان میشه. پس اون انسانی هم که خلق شده از گل آفریده شده. الله متعال میگه ما خلق کرد شما را، همان ذات که الله متعال هست خلق کرد از گل، باز اجلی تعیین کرد که اون اجل باید تعیین شده باشد، چون انسان نمیتونه بدون اجل باشه و اجل بزرگترین آزمون الهی هست، بزرگترین امتحان الهی هست. رازی برداریم از این پرده اجل که همه از اجل ترس دارن، همه میترسن که یک روزی اجل میآید و یک روزی مرگ، ولی نباید ترسید، باید که مقابل شد، باید که آماده بود برای مقابل شدن با این دیو بزرگ به اسم اجل و مرگ. ما فکر میکنیم این دیو به حدی بزرگ هست که میآید و انسان را میخوره، ولی ما را خورده نمیتونه. انسان در دهن این دیوها نمیگنجه، انسان بس عظیم و بزرگ هست، ولی ما میتونیم اون دیو را بخوریم، ما میتونیم اون را از بین بریم. این یک مرحله آزمون الهی هست. مرگ یک آزمون هست، یک آزمونی که شما بعد از سپری کردن این آزمون‌های کوچک بزرگ دنیا باید برای اون آزمون آماده شده باشید. و انسان از گل آفریده شده، چون این گل میتونه محل رشد هر گلی باشد. چون انسان از گل آفریده شده، چون همان گونه که در بیرون میبینید زمین هر گل زیبایی را رشد میده، انسان هم میتونه، انسان گل است، هر گل زیبایی از معرفت، هر گل زیبایی از اخلاق، هر گل زیبایی از عظمت را میتونه انسان رشد بده. ولی جالب اینجاست که با این
گلی که انسان رشد میکنه و گلی که از انسان آفریده شده و انسان خودش گل هست، انسان خودش هم گل هست، گلی که از گل آفریده شده و میتونه با هر قدمی که بر میداره یک گل زیبایی تولید بکنه. قانون دنیا مبنی بر این گذاشته شده که هر گلی که آفریده میشه با او یک خاری باید آفریده شود و با آدمی که از گل آفریده شد و با انسانم ابلیس یک خاری بود که آفریده شد. پس نمیشه خار را با گل مقایسه کرد. بعضیا میگن که ابلیس خیلی قوی هست. نه، ابلیس اصلا چیزی نیست. شیطان هیچ چیزی نیست. شیطان نمیتونه با انسان مقابله بکنه. شیطان نمیتونه ما را فریب بده. شیطان نمیتونه که انسان را گمراه بکنه. ان عبادی لیس لک علیهم سلطان، آنجا که الله متعال میفرماید به بندگان ما تو را سلطنتی نیست، تو نمیتونی دیگه بندگان ما را سلطنت بکنی و تو نمیتونی که بندگان ما را از راه بیراه بکنی. پس چنین شد که با آدم هم ابلیس آفریده شد و با ابراهیم نمرود، با حضرت موسی فرعون، با عیسی هم جهودان و با محمد ابوجهل و با ما هم و هر زمانی با هر انسانی یک نفسی اگر هیچی نباشد و یا هم شیاطین انسی و شیاطین جنی که امروز در جهان ما وجود داره و انسان آمیخته هست. پس چه زیباست که ما شیاطین انسی را زودتر کنترل بکنیم و برسیم به شیاطین جنی و انسان اگر اندکی اینجا چنانچه آدم در بهشت وقتی آرام گرفت ندا آمد که تو فکر کردی که همیشه اینجا هستی و با این آرامی تو باید دست از گردن هوا برداری، نباید همیشه دستت به گردن هوا باشه و اینجا آرام و بهش نشسته باشی. باید تو بری دست در گردن نهنگ های بزرگ بیندازی و تو باید بری اونجا با ابلیس بجنگی و با شیاطین بزرگ بجنگی و در پهلوی شریعتی که ما میفرستیم بمانی و با سپری کردن این دوران بالاخره بتونی دوباره بر بگردی با اون قوت و قدرت به بهشت. چرخه را ما میتونیم سپری بکنیم. ثم انتم تمترون، سپس شما تردید میورزید، شما تردید میکنید، فکر میکنید که عجل نیست و فکر میکنید که یک روزی بر نمیگردید، اینقدر گناه میکنید، اینقدر خطا میکنید، اینقدر اشتباه میکنید، بر نمیگردید یک روزی که از این اشتباهات شما باید که گزارش بتین. طبعا که بر میگردید. دوباره تأکید میکنه که یکی خلقت هست، یکی مالکیت و وجود. اون اثبات، اینم اثبات خلقت، اینم اثبات وجود که هو الله و است الله فی السماوات، در آسمان ها و فی الارض و در زمین. او اللهی است، ذاتی که در آسمان ها هم الله هست، در زمین هم الله هست. که فکر نکنین یک روزی که در آسمان الله دیگری باشه یا در یک سیاره، در یک ستاره کهکشانی جایی شاید دیگه خالقی هم باشه. اونچنین نیست. بعد این که گفت الله همان ذاتی است که آسمان ها و زمین را خلق کرده، تأکید میکنه او که خلق کرده او میتونه الله و مالک باشه، او میتونه معبود باشه. پس این معبودی است در آسمان ها و زمین. و یادتان باشه اوی که معبود آسمان ها و زمین هست، به ذات خیش در همه آسمان و زمین خداوند که هست و بر علم خیش در همه جا و به صحبت خیش در همه جانها
و او قریب هست به قربت خیش در هر نفسی و در همه نفسها و با وجود خیش هر جایی که شما بیابین وجود او هست، هر جایی که برین وجود او هست، میتونین پیدایش بکنین. پنهان نیست، پنهان دیده ها و همه دیده ها از اوست. هر جا پنهان هست بازم دیده ای تو از اوست، میتونی پیدایش بکنی. و از معرفت و عرفان هر جایی را که شما بشناسین اونجا میتونین الله را پیدا بکنین. هر جایی را برین میتونین از وجود او را پیدا بکنین و همه جا با شماست. هر جا که باشین نه او جایی را گرفته و نه نیاز به جایی داره و نه نیاز به مکانی داره و نه نیاز به زمانی داره. ولی او عرشی هم که ساخته، بعضی ها فکر میکنن که عرش پس برای چه هست؟ چرا پس عرش؟ به دلیلی که عرش برای خداجویان ساخته شده. عرش را ساخته تا هر کسی که به دنبال خدا هست اونجا یک مکانی ذهنی برای انسان ها باشه، چون ذهن انسان به این شکل طراحی شده از چیزی که ایده داشته باشه میتونه او رو زودتر به دست بیاره. اونم عرش را ساخته که انسان بتونه تو که نیاز نداره. ولی کسی که خدا را بشناسه او دیگه نیاز نداره که خدا چی در عرش چی در فرش، همه جا میتونه خدا را ببینه. و خداشناس که واقعا انسان به شناخت او برسه میتونه به کمال وجودی و فخر واقعی برسد. و او یعلم سرکم، تمام اسرار شما را میداند. اگر گناهی در سیاهی شب، در تاریکی عمق بحر، در شکم ماهی کرده باشید باز هم اون سر را میفهمه. یونس چه درسی داره برای ما؟ چرا یونس را فرستاد اون شکم ماهی در تاریکی های سیگانه اعماق بحر، تاریکی شب و تاریکی شکم ماهی؟ تا بفهمین که یعلم سرکم، میداند دیگه سر شما را و راز شما را و هر چه پنهان دارید. و جهرکم، و میداند جهر را که میفهمه دیگه. شما بعضی چیزها را جهر میکنین ولی کسی نیست میفهمه. اگر آشکار بکنین میفهمه. از ظلمتون آگاه هست، از کشتن و قتلتون آگاه هست، از این همه بدی و بدبختی که به اسم نیکی میکنین آگاه هست. اگر دیگران نفهمیدن و شما چهره ایتان را پس از 100 نقاب پنهان کردید که تظاهر بکنید به خوبی، باز هم او که میداند جهرکم میفهمه. چه فکر کردید با خود؟ چون او نمیفهمه. میفهمه دیگه، نیاز نیست که خود را اینقدر پنهان بکنید. و یعلم ما تکسبون، وانچه کسب میکنید هم گفتن که هر چی شما کسب میکنید از خط او باید بگذره، چون او مالک هر کسبی است. و اگر اجازه نده، مثل این که وارد میشه به یک کشوری، اگر از یک سرحد یک کشوری یک محموله وارد میشه، او دیگه باید به اجازه و اراده پادشاه باشد. چون اون کسی که مالک سرحد است یک پلیسی، یک فردی مالک سرحد است و اون سرحد و اون خط، از اون خط باید بگذره و برای گذشتن از اون خط باید از که اجازه بگیرد. هر کسبی هم که شما میکنید، هر چیزی هم که به دست میارید، هر چیزی هم که آرزویی به دست آوردنش دارید و فکر میکنید به دست آوردید، فکر نکنید این را شما به دست آوردید. این همون خط کسبی هست که الله متعال میلیون و میلیارد خط کسب قرار داده. از هر خطی شما میتونید صاحب شوید و کسب کنید، ولی خطها مالک خطها او هست. مالک اون چی کسب میکنید او هست، مالک پولتون او هست و او اجازه داده از سرحد بگذره که پیش شما آمده اون کسب، اون پول، اون ثروت. اگر اجازه نمیداد تو که مالک سرحد است، مالک اون خط است، شما به دست نمیاردید. و ما تأتیهم من آیت،
و هیچ آیه و نشانه‌ای نمی آید. این همه آیات و نشانه ها من آیات ربهم، از آیات پروردگارشان، مگر این که مشرکین چنین بودن. الا کانوا، مگر این که بودن عنها، از او موردین اعراض می کردن. هیچ آیه و نشانه ای نبود که می آمد و اینها از اون آیه و نشانه اعراض می کردن و می گذشتن، سرپیچی می کردن، روی می گشتندن. فقط کذبوا بالحق لما جاءهم، به تحقیق اینها تکذیب کردن، کذبوا بالحق کردن، تکذیب به حق کردن، لما جاءهم، زمانی که آمد بر ایشان، فسوف یأتیهم انباء ما کانوا به یستهزئون، فسوف، پس بزودی، یأتیهم، میآید به ایشان، انباء و خبرهایی در راه است که میآید و اون خبرها از ما کانوا به یستهزئون، از آنچه که غیر مسلمانان مشرکین استهزا می کنند امروز و استهزا می کردند. تمام اینها جمع هست، تمام اینها خبری در خبری است که آگاه باشید یک روزی خبرگزار برای شما خبرها و احوالتان را می رساند. آنچه در سر کردید مخفی، آنچه اشکار کردید، و یأتیهم انباء ما کانوا به یستهزئون، خبرهایی می آید که ما کانوا به یستهزئون، آنچه از این خبرها که بودن به او استهزا می کردند. الم یروا، آیا ندیدند که کم اهلکنا، بسا چقدر ما هلاک کردیم، من قبلهم، پیش از ایشان، چقدر هلاک شد پیش از ایشان مشرکینی که امروز میبینن. آیا ندیدن جسد فرعون را با چشمان خود نگاه نکردن؟ مشرکین اون زمان هم باید میدونستن دیگه قبل از اونها چقدر انسان هلاک شد. من قرن، از نسلها، مکناهم فی الارض، که ما مکانت دادیم و قدرت زندگی و تمکن در زمین. ما لم نمکن لکم، آنچه که قدرت تأسیس نداشت و قدرت تمکن شما نداشتید در آن، قدرت زندگی نداشتید دیگه، ما دادیم براتون. و ارسلنا السماء علیکم مدرارا، و ارسال کردیم، فرستادیم آسمان را، علیهم مدرارا، بر ایشان پی در پی. و جعلنا الانهار تجری من تحتهم الانهار، من تحتهم، و گردانیدیم نهرها را که جاری می شود از زیر ایشان. فاهلکناهم بذنوبهم، پس ما هلاک کردیم ایشان را به گناهانشان. آسمان را پی در پی فرستادیم، هدفی است که باران بسیار به شدت فرستاده شد. که الله متعال از هلاکت وقتی حرف میزنه، این به خاطر عبرت هست که چقدر جباران، ستمکاران و گردنکشانی بودن که در روزگار خیش در دنیا خیلی برتر بودن، شاید خیلی قدرتمندتر و قویتر بودن و گرفت الله متعال سخت بود بر ایشان و همه ایشان را میگه الله متعال ما هلاک کردیم و از خانمانشان دور انداختیم اینها را که خانه های پرنقش و نگار، ثروت، همه چیزهایی که جنگ جمع کرده بودن و بساطهایشان را بر اثر تکبرشان یک طرف کردیم دیگه. و اونها خسته و درمانده با حسرت ماندن
و نامشان جاوید هست تا همه انسان ها از اونها پند بگیرن و عبرتی شد برای همه. پس باید که عبرت بگیرند، که ما آسمان را به اونا فرستادیم و نهرها را قرار دادیم از زیر پایشان و گناهشان هلاکشان کردیم. و انشأنا من بعدیم قرنا آخرین، و ما پدید آوردیم و ساختیم بعد از ایشان نسل آخر و نسل دیگری را که پی اونها آمدن. ولو نزلنا علیک کتابا، و ای پیامبر صلی الله علیه و سلم اگر نازل بکنیم، اگر بفرستیم برای تو کتابی را که فی قرطاس، و کتاب مثل کتاب گذشته در کاغذی باشد، فلمسوه بایدیهم، پس او را با دست خودم مسح بکنند، لقال الذین کفروا، هر آینه خواهند گفت کسانی که کفر کردند، این هذا الا سحر مبین، نیست این مگر یک سحر آشکار و ما را جادو کرده. این چنین هست قلب بعضی انسان ها. ولیکن قالو گفتن لولا انزل علیه ملک، آیا چرا نازل نمی شود بر او با پیامبر یک فرشته‌ای؟ اینقدر منطق نداشتن که به انسان نازل می شده، که قرار نیست به انسان فرشته درس بده. هر چیز هم جنسش، زبان فرشته که ما نمیفهمیم. ولو انزلنا ملکا، و اگر ما میفرستادیم یک ملک را، لقضی الامر، پس قضاوت کرده میشد کار، ثم لا ینظرون، باز مهلت داده نمیشدند. خب شما ادعایی را دارین که یک ملک فرستاده شود؟ ما اگر ملک را بفرستیم، ملک در زمانی فرستاده میشه که اون زمان اجرای عدالت و قضاوت الهی باشد و شما دیگه مهلت بازگشت ندارید. چون انسان در آزمون الهی در یک انتروال بینایی و انتروال حسی قرار دارد. یعنی چیزی که خود انسان همجنس خود را میتونه حس بکنه، میتونه ببینه، میتونه بشنوه. قرار نیست دیگه ما انسان را بیاییم توسط ملک. خب ملک که الله متعال با او عظمت از آسمان بفرسته و کلتان او را ببینین، خب طبعا دیگه ایمان میارین. یا اگر یک ملک از آسمان بیایه و براتون چند تا قدرت نمایش بده، قدرت عظمت او را ببینین، طبعا دیگه ایمان میارین. نه، آزمون شما طوری هست که شما باید همجنستون امتحان کرده میشید. پس این آیات اخبار از کمال و قدرت الله متعال هست که او هر چی بخواهد امو کار را انجام میده. حاجت به مشوره هم نداره که با شما با کسی دیگه مشوره بکنه و اصلا چراغ شریعت را به زبان رسالت در دست پیامبران گذاشته. اگر صدها هزار دلیل هم پیش این چنین انسان ها بیاید، مطمئن هستیم که قبول نمی کنه. اونها دیده عبرت ندارند و دل برای فکر کردن، قلبی برای درک و احساس. و چنین هست حکم الهی و سرانجام اونها. ولو جعلناه ملکا، و اگر ما فکر بکنین اگر ما این را ملک قرارم میدادیم، لجعلناه رجلا، هر آینه ما او را به صورت یک مرد باز می آراستیم، صورت یک مرد می فرستادیم. وللبسنا، و هر آینه باز هم متشبه می ساختیم کار را، علیهم بر ایشان، ما یلبسون، که آنها بر خود و دیگران متشبه ساخته بودن. هدفی است که
الله متعال میگه اگر ما در دست فرشته قرار میدادیم باز هم او را به صورت مردی می آوردیم و او را چنان متشبه می کردیم چنانچه خودشان متشبه کردن. گفتن چرا ملک نمی فرستی و اگر ما ملک هم بفرستیم مثل این انسان می فرستیم که شما اصلا نفهمین که آیا انسان است یا ملک. گفت تو از کجا قرار هست بفهمین ملک است؟ و هدفی است که با پیامبر صلی الله علیه و سلم ملک هم اگر فرستاده می شد یا به خاطر ارسال به شکل رسول فکر بکنین به انسان‌های دیگه، طبعا دیگه به خلقت انسان فرستاده می شد. ولقد استهزئ برسل و تحقیق اینها استهزا کردن با پیامبران من قبل که ای پیامبر صلی الله علیه و سلم با پیامبر دلداری میت الله متعال پیش از تو هم استهزا کردن. فحاق بالذین سخروا، پس سزای آنچه که اینها مسخره می کردند منهم از ایشان ما کانوا به یستهزئون، آنچه بود که اینها مسخره کردند و بر سرشان سزای تمسخرشان دوباره بازگشت. مثل که دنیای ما یک دنیای بازگشت هست، هر کاری بکنی امو دوباره باز میگرده. اونا هم تمسخر میکردن دوباره برشان تمسخر باز میگشت. الله متعال یکم فکر انسان را بازتر میکنه. بعد از این مثال های زیبایی که بیان کرد حالا میگه این یک بار نگاه بکنیم. قل سیروا فی الارض، بگو یک بار شما سیر نمی کنید، سیر کنید و سفر بکنید در زمین. ثم انظروا، سپس نظر بکنید کیف کان عاقبت المکذبین، چگونه بود عاقبت دروغگویان. واقعا دیگه وقتی سفر بکنید در زمین ببینید آیا یک نشان بزرگ علمی داره ای که شما میتونید با سیر کردن در زمین اجساد گذشتگان را پیدا بکنید و نشانه هایی از زندگی گذشتگانی که در زمین زندگی میکردن و از اونها پند بگیرید. و اونها تکذیب کردن و سرانجام های بسیار بدی رسیدند. قل بگو لمن ما فی السماوات و الارض، از برای که هست آنچه در آسمان ها و زمین هست. بپرس از برای که هست. قل الله، بگو از برای الله هست. که اونها عاجز میمانند، میفهمند ولی پاسخ نمیتن. کتب علی نفسه الرحمه، برخلاف عقیده و باور تهمتی که خیلی از غیر مسلمانان میزنن و باور دارن به این که الله متعال غضب میکنه و دین اسلام دین کشتار هست، قاهر هست. کتب علی نفسه رحمه، الله متعال بر نفس خود رحمت و مهربانی رو بر بندگان نوشته که اگر بنده این هزارها بار گناه هم بکنه باز بگرده باز هم اون نوشته شده به نفس اون رحمت و شما میتونید رحمت پیدا بکنید. مثل این میمونه که در یک دیواری نوشته شده باشه یک چیزی، مثل که به دیوار نوشته شده تکیه‌گاه. دیوار یک صفتش است که تکیه‌گاه هست، مثل میتونه انسان بهش تکیه بکنه، سقف میتونه بر او بنشینه. همین چونین به نفس الله متعال نوشته شده رحمت، یعنی او همیشه پر از رحمت و مهربانی هست و انسان هر باری که برمیگرده آماده ریزش رحمت او باشه و الله متعال هیچ گاهی در رحمت را به انسان نمیبنده. لیجمعنکم، هر آینه جمع می کند شما را الی یوم، به روزی که قیامت
قیامه هست، لا ریب فیه، شکی در آن نیست. الذین خسروا انفسهم، پس کسانی که زیان کرد نفسایشون، فهم پس ایشان لا یؤمنون، ایمان نیاوردند، چون ایمان نمیآورند. و این مفهوم هست کتب علی نفسه الرحمه، خداوند بخشنده مهربان حتی پیش از آن که آفرینش موجودات و ایجاد کائنات بپردازد، در غیب سکه رحمت به نقد احوال بندگان زده و فرمود رحمت من از غضبم پیشی میگیرد. از همین رو فردای قیامت مصطفی ندا می کند، حضرت محمد صلی الله علیه و سلم، که ای پادشاها مشت گناهگارانند اینجا، خداوندا دستور باش تا خلعت رحمت تو بر ایشان پوشانم که تو خود گفته ای مرا برای جهانیان رحمت فرستاده ای و ما ارسلناک الا رحمت للعالمین، که پیامبر صلی الله علیه و سلم رحمتی برای عالمیان هست. خداوندا روز بازار این گدایان هست، امروز روز قیامت روز بازار این گدایان هست. ما چون آنان را به کمند دعوت می گرفتیم، بسیاری وعده هایشان داده ایم. خداوندا محمد را در روی این جمع شرمسار مکن و وعده ای که از کرم تو به ایشان داده ام وفا کن، که خود گفته ای از رحمت من ناامید نشوید. این چونین الله متعال بر رحمت پر است و از درگاه جلال او ندای کرم به صفت رحمت آید که ای محمد امت تو 3 گروهند، یا مؤمنانند، یا عاصیانند، یا عارفان. آنکه مؤمنانند در آرزوی بهشت، اینک بهشت ما. آنکه عاصیانند در امید رحمت، اینک مغفرت ما. و آنکه عارفانند در آرزوی دیدار، اینک دیدار ما. و بهشت الله متعال، دیدار او و مغفرتش برای بندگان باز میشه. راه بنده آن است که از این پس زبان به حمد ثنا بگشاید و به حالت تضرع و افتقار و انکسار بگوید ای نزدیکتر از ما و ما، ای مهربانتر از ما و ما، ای نوازنده بی ما و کرم خیش، نه به سزاواری ما و به کار ما، نه به بار طاقت ما، نه معاملت در خور ما، نه منت به توان ما. هرچه ما کردیم تاوان ما، هرچه تو کردی باقی بر ما، هرچه کردی به جای ما به خود کردی نه برای ما، که تو زیبایی و رحمت تو برای ما. این رحمت الهی که بر نفس خود نوشته برای همه بندگان و امت پیامبر صلی الله علیه و سلم در روز قیامت که همه جمع می شود که شکی نیست، اما زیان است برای آنانی که ایمان نیاوردند، نشکستند، تضرع نکردند و از خود پنهان کردند حقیقت را. وله ما سکن فی اللیل و النهار، و از برای اوست آنچه که ساکن هست در شب و روز. هر آنچه که آرام میگیرد در شب و روز تمامش از برای الله هست که او شنوا و دانا هست و هو السمیع العلیم، و او شنوا و دانا هست. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله.